درود به شما دوستان عزیز، خوش اومدین همگی به کانال یوتیوب من. بهناز هستم از پیج قلاب بافی با بهناز بهباف. در خدمتتونم با ادامه آموزش این پتو بسیار جذاب و زیبا. پتو موتیفی هستش که به سبک سنتی چینی بافته شده. فوق‌العاده کار جذاب و زیبایی هست. موتیف شماره 1 موتیف بزرگ رو با هم آموزشش رو داشتیم و توی 2 پارت اون رو تقدیم حضورتون کردم و دو تا موتیف در واقع کوچیک‌تر هستش که آموزشش رو براتون میذارم و اتصال بافتمون به همراه یک حاشیه فوق‌العاده جذاب و زیبا که شما برای هر نوع پتو یا رو تختی میتونید، برای هر کار دیگه‌ای میتونید از اون استفاده کنید. کار بسیار جذاب و زیبایی هست. امیدوارم که از بافت این کار زیبا خوشتون بیاد. اندازه و سایز موتیف ها رو در ویدیوی اول بهتون گفتم. اینکه من البته اون رو با 4 تا موتیف آموزش رو به صورت کامل براتون توضیح دادم و در ویدیو گفتم که بخواید اضافه کنید تعداد موتیف ها رو چقدر باید چه موتیف هایی اضافه کنید، به چه سایزی باشه و چه شکل، همه رو براتون توضیح دادم که میتونید توی ویدیو رو ببینید و اتصال بسیار زیبا و جذابمون. بریم با هم دیگه این آموزش رو داشته باشیم. ممنون میشم قبل از اون ویدیو رو حتما لایک کنید، کانال رو سابسکرایب داشته باشید تا با آموزش های جدید من همراه باشید و لطفا ویدیوها رو فقط در کانال یوتیوب دنبال بفرمایید. مرسی از درک بالای همه شما دوستان عزیزم. بریم با هم دیگه این آموزش بسیار زیبا رو داشته باشیم. امروز من میخوام این دوتا موتیف رو با هم در واقع آموزشش رو داشته باشیم به تعداد مورد نیاز و بعد اون رو میبافیم. امروز ابتدا اول این موتیف مربع لوتوس رو با هم آموزشش رو میبینیم. بریم با هم دیگه این آموزش رو داشته باشیم. برای شروع بافت ابتدا یک حلقه جادویی میزنیم به هر روشی که حلقه میزنید و 3 زنجیره میزنم به عنوان اولین پایه بلند. همونجا کنارش 2 تا پایه بلند دیگه میبافم که رو هم شد 3 تا پایه بلند. 2 زنجیره برای فاصله تکرار میکنم درون حلقه 3 پایه بلند به این صورت و 2 زنجیره برای فاصله. این الگو رو 2 بار دیگه تکرار میکنم، یعنی 3 تا پایه بلند میبافم، 2 زنجیره فاصله و تکرارش میکنم. به این صورت ببینید من 4 بار این الگو رو تکرار کردم. نخ حلقه رو میکشم اینجا، 2 تا زنجیره آخر رو هم میزنم و میام بست میزنم روی زنجیره سوم شروع، ولی اینجا نخم رو قطعش میکنم و به این صورت میام از پایه بعدیش نخ حلقه رو میبرم در واقع پشت بافت و به این صورت اون رو پنهون میکنم به این شکل و لابلا اون رو میچرخونم و تمیزکاریش رو هم انجام میدم. برای شروع رج بعدی با رنگ دوم بافت رو ادامه میدیم. ببینید بافت از روی این فضای زنجیره‌ایمون هست و این هم 2 تا زنجیره که بافتیم روی زنجیره دوم. خب این گندمی بافت هست. من میخوام لوپ سوم بافت رو پیدا کنم پشت بافت. پس لوپ سوم زنجیره رو، لوپ اول لوپ پشتی، کار رو که بچرخونم قلاب ظریف‌تر گرفتم که راحت بتونم پیداش کنم اینجا. خب قلاب رو وارد میکنم و نخ میگیرم، یک زنجیره میزنم، همونجا یک پایه کوتاه میبافم و ادامه میدم. روی 3 تا پایه بعد که دارم هر کدوم لوپ سوم. ببینید این گندمی که کامل هست، من گندمی کامل نمیگیرم، کار رو به پشت میچرخونم، روی لوپ سوم بافته اون پیدا میکنم، یک پایه کوتاه میبافم. پایه بعد به همین صورت یک پایه کوتاه و پایه سوم هم یک پایه کوتاه بافتم. حالا میام این گوشه که رسیدم 2 تا زنجیره‌ای که اینجا دارم، زنجیره اول باز هم پشت بافت رو میچرخونم و لوپ سوم رو پیدا میکنم،
یک پایه کوتاه میبافم. یعنی اینجا من 1 2 3 4 5 تا پایه کوتاه بافتم. حالا 2 تا زنجیره میزنم. این بافت رو تکرار میکنم از اول رج. روی زنجیره بعدی لوپ پشت بافت رو پیدا میکنم. اگه سختتون هست با سوزن یا با قلاب ظریف‌تر پیداش میکنم اون رو و به این صورت یک پایه کوتاه اینجا میبافم و ادامه میدم. روی 3 تا پایه بعد هم تکرارش میکنم به این صورت. پایه کوتاه روی اولین پایه بافتم. در واقع با اون زنجیره من 2 تا بافتم. این 3 4 و روی زنجیره اول هم به همین صورت لوپ سوم رو پیدا میکنم. یک پایه کوتاه میبافم. 5 تا پایه کوتاه اینجا بافتم. 2 زنجیره میزنم و این الگو رو تکرارش میکنم. یعنی روی زنجیره بعدی پشت بافت لوپ سوم رو پیدا میکنیم. یک پایه کوتاه و روی 3 تا پایه بعد هم تکرار میکنیم، طوری که توی هر ضلع ما 5 تا پایه کوتاه میبافیم. روی زنجیره هم به همین صورت یک پایه کوتاه، 2 زنجیره. ببینید این شکل بافتمون هست و قسمت آخر رو هم کاملش میکنم. به این صورت من رج رو تکرار کردم و دست میزنم روی اولین پایه کوتاهی که بافته بودم به این صورت و نخ رو قطعش میکنم به این شکل و باز هم میبرم روی پایه بعدی، میبرم به پشت و الگو رو نخ رو پنهونش میکنم. خب ببینید دوستان، برای رج بعدی هم باز همین الگو رو تکرار میکنم. با رنگ مورد نظر یک گره سر قلابمون میزنیم. از قسمت گوشه بافتم روی زنجیره دوم باز الگو رو تکرار میکنم. لوپ سوم بافت رو میگیرم. ببینید این زنجیره‌ای که اینجا بافته بودم، کار رو که به پشت بچرخونم لوپ سومش رو اینجا میتونم ببینم و به این صورت نخ میگیرم و نخ رنگ جدیدم رو اینجا وصلش میکنم. یک زنجیره میزنم و همونجا یک پایه کوتاه میبافم و ادامه میدم روی پایه های بعدی به همین صورت لوپ سوم بافت پیدا میکنم. یک پایه کوتاه، پس شد 2 به این صورت 3 4 5 و پایه بعدی 6 تا پایه کوتاه بافتم. حالا میرسم به فضای زنجیره‌ای. روی زنجیره اول لوپ سوم رو پیدا میکنم. یک پایه کوتاه هم اینجا میبافم. یعنی الان من توی این ضلع 7 تا پایه کوتاه بافتم. 2 تا زنجیره میزنم، الگو رو تکرار میکنم. این فضای زنجیره‌ای هست. از روی زنجیره دوم لوپ سومش رو از پشتش پیدا میکنم. یه خورده روی زنجیره ها پیدا کردنش رو باید دقت کنیم. به این صورت یک پایه کوتاه، یک ادامه میدم. از روی پایه بعدی لوپ سوم بعدی 2 و پایه بعد 3 الگو رو تکرار میکنیم. 4 کل و 5 پایه بعدی 6 و آخری توی این ضلع که روی زنجیره اولمون بافته میشه. به این صورت پشت بافت رو میاریم و لوپ سوم زنجیره اول رو به این صورت میگیرم. یک پایه کوتاه و 2 زنجیره میزنم و به این صورت 2 تا زنجیره و الگو رو تکرار میکنم. توی این رج ما توی هر ضلعمون 7 تا پایه کوتاه میبافیم. ببینید دوستان، همینطور که گفتم الان من رج اول رو بافتم، رج دوم رو به همین روش و رج سوم رو هم بافتم. رج
چهارم و پنجم رو، این دوتا رج رو به همین صورت اون رو بافت میزنیم توی هر رج. در هر زل ما به پایه هامون در واقع دوتا پایه اضافه میشه به این صورت. پس رج چهارم و پنجم رو طبق الگو تکرارش میکنم. خب دوستان، به این صورت من رج چهارم و پنجم رو هم کامل کردم. به این ترتیب موتیفمون کامل شد. در پایان رج پنجم از گوشه تا گوشه من 11 تا پایه توی هر قسمت بافتم. خب به این صورت. حالا میریم سراغ موتیف بعدی که موتیف گل هست و اون رو با هم دیگه بافت بزنیم. برای شروع بافتمون میایم ابتدا یک حلقه جادویی میزنیم و 1 2 3 زنجیره به عنوان یک پایه بلند و 2 زنجیره دیگه هم میزنم برای فاصله و درون همین حلقه یک پایه بلند، 2 زنجیره تکرار میکنم. یک پایه بلند، 2 زنجیره. ما 7 مرتبه میبافیم یک پایه بلند، 2 زنجیره فاصله. در پایان رج با این زنجیره هایی که زدیم باید 8 تا پایه بلند داشته باشیم و 8 تا فضای 2 زنجیره‌ای. به این صورت پایه بلندها رو که کامل کردیم، نخ حلقه رو حالا میکشیم و میایم بست میزنیم روی زنجیره سوم شروع رج و به این صورت رج رو به انتها میرسونیم. یک زنجیره میزنم، نخ رو اینجا قطعش میکنم. برای شروع رج بعدی با رنگی که دوست داریم گلبرگامون اون رنگ باشه بافت رو شروع میکنم. من میام از همون فضایی که بست زدم در واقع شروع میکنم، نخ رو وصل میکنم، 1 2 3 زنجیره میزنم. توی همون فضا 2 تا پایه بلند میبافم، 1 و 2. در ادامه 1 2 3 زنجیره توی همون فضا یک پایه بست میبافم و به این صورت یک گلبرگ رو کامل کردم. در ادامه پایه رها میشه. در فضای بعدی یک پایه بست، 3 زنجیره توی همون فضا 2 تا پایه بلند میبافم و 3 زنجیره میزنم. تکرار میکنم درون همون فضا یک پایه بست. با یک بست وارد فضای زنجیره بعدی و 3 زنجیره و به همین صورت این الگو رو تکرار میکنم و در نهایت من 8 تا گلبرگ باید داشته باشم. کاملش میکنم. رج رو که به انتها رسوندم بست میزنم درون زنجیره شروع رج اولین گلبرگم به این صورت و یک زنجیره میزنم، نخ رو اینجا قطعش میکنم و به این صورت من یک گلبرگ رو بافتم. حالا شما میتونید اینو تو رنگ‌های مختلف ببافید. ببینید من الان اون رو توی چندین رنگ بافتم به این صورت. دیگه رنگ بندی سلیقه‌ای هستش. خب حالا در ادامه بافتمون میخوایم این کار رو تبدیل به یک موتیف مربع کنیم. همزمان اون رو تبدیل به موتیف مربع میکنیم و به کارمون به موتیف شماره A اتصال میدیم. خب برای این کار ابتدا فرقی نمیکنه از یکی از قسمت ها رنگی هستش که در انتها میشه رنگ کل خود پتو، یعنی حاشیه و اینا همش با همین رنگ میشه. پس رنگتون رو درست انتخاب کنید. ببینید این پایه بلندی که ما توی رج اول بافتیم، این گلبرگ‌ها رو به رو که بیارم قشنگ این پایه بلند اینجا مشخص هست. من اینجا قلاب رو وارد میکنم و نخ حلقه رو میگیرم، یک زنجیره میزنم و همینجا یک پایه کوتاه میبافم، 1 2 3 زنجیره میزنم. میام پایه بعد پشت بافت دوباره پیداش میکنم همون پایه رو، یک پایه کوتاه میبافم. حالا اینجا 1 2 3 4 5 زنجیره یکی در میون تکرار میکنم، یعنی یه بار زنجیره هم 3 تایی هست، یه بار 5 تایی که میشه گوشه بافته من. خب میام
بعدی پیدا میکنم پشت باف و قلاب رو وارد میکنم. یک پایه کوتاه اینجا میبافم و حالا 3 زنجیره میزنم. تکرار روی پایه بعد، یک پایه کوتاه، حالا 1 2 3 4 5 زنجیره. ادامه میدم به همین صورت. یک بار همونطور که گفتم 3 زنجیره میزنیم، یک بار 5 زنجیره و به همین ترتیب این الگو رو ادامه میدم. یک پایه کوتاه، 3 زنجیره، یک پایه کوتاه. آخرین پایه کوتاه رو که بافتم، حالا اینجا باید 5 تا زنجیره بزنم و میام بست میزنم روی اولین پایه کوتاهی که بافته بودم. به این صورت. این هم میشه پشت بافتم. این فضاهای 5 زنجیره گوشه بافت من هست. خب حالا در ادامه میام در فضای 3 زنجیره وارد میشم. یک پایه بست، 1 2 3 زنجیره، همونجا 2 تا پایه بلند میبافم که با اون 3 زنجیره میشه 3 تا. یک زنجیره میزنم، میام در فضای 5 زنجیره بعدی که گوشه بافتم هست، ابتدا 3 تا پایه بلند میبافم، 2 زنجیره و همونجا 3 پایه بلند دیگر رو تکرارش میکنم. 2 و 3. یک زنجیره میزنم، میشینم. ای بابا. خب میام فضای بعد 3 پایه بلند رو تکرارش میکنم. 2 و 3. یک زنجیره میزنم، میرم حالا گوشه بعدی، گوشه دوم بافتم هست که اون رو شکل میدم با 3 پایه بلند و 2 زنجیره، همونجا 3 پایه بلند دیگه میبافم. یک زنجیره. فضای بعدی هم تکرار میکنم تا به گوشه سوم برسم که نکتهش رو بهتون بگم. یک زنجیره زدم، 2 تا گوشه رو کامل کردم. خب میام به فضای 5 زنجیره بعدی، میشه گوشه سوم کار من. توی این فضا ابتدا فقط 3 پایه بلند رو میبافم، 2 و 3. حالا اینجا به جای 2 تا زنجیره میام 1 زنجیره میزنم و میخوام اتصال بدم. در واقع من الان باید این کار رو به اینجا وصل کنم، ولی چون میخوام راحت‌تر حالا ابتداش رو متوجه بشید، میام روی این موتیفی که بافتم. قلاب رو در میارم. میام توی فضای زنجیره‌ای بافتم موتیفم. وارد میشم. نخ حلقه رو میکشم میارم بیرون. حالا یک زنجیره میزنم. 2 تا زنجیره من به این صورت تشکیل شد و میام در فضای 5 زنجیره گوشه 3 پایه بلند رو میبافم. عذر میخوام. 3. اینجا زنجیره نمیزنم، نخ حلقه رو میارم بیرون. حالا میام روی موتیف کاملم 1 2 3 4. روی پایه 4 قلاب رو وارد میکنم، نخ حلقه رو میکشم میارم بیرون. حالا یک زنجیره میزنم و میام در فضای 3 زنجیره بعدی روی موتیف قرمز رنگم 3 پایه بلند هم اینجا حالا میبافم. زنجیره نمیزنم، میام روی این موتیف 1 2 3 4. روی پایه 4 قلاب رو وارد میکنم، نخ میگیرم، 1 زنجیره. میام در فضای زنجیره‌ای گوشه، فضای 5 زنجیره‌ای. ابتدا 3 پایه بلند میبافم. حالا چون گوشه هست 1 زنجیره میزنم. 1 2 3 4. پایه 4 میشه فضای زنجیره گوشه. قلاب رو وارد میکنم، نخ میگیرم،
یک زنجیره میزنم. 2 تا زنجیره رو اینجا کامل کردم به این شکل و توی همون فضای زنجیره گوشه دوباره تکرار میکنم 3 تا پایه بلند میبافم و یک زنجیره میزنم. میام روی زنجیره سوم شروع رج یک پایه بست میزنم. اینجا نخم رو قطعش میکنم به این صورت و از روی پایه اون رو میبرم پشت بافت و پنهونش میکنم به این صورت. خب ببینید دوستان، به این شکل من هم موتیف رو تبدیل به یک موتیف مربع کردم، همین که اتصال کار رو به همین شکل دادم. هیچ فرقی نمیکنه، شما هر موتیف دیگه ای رو هم که بخواید اتصال بدید به همین روش است. الان اینجا دوستان ببینید این میشه مرکز کار من. حالا شما این رو در نظر نگیر، به این صورت باید بافته بشه. یعنی این موتیفی که ابتدا بافتیم 4 تا موتیف یک شکل یک رنگ منظورم هست کنار هم قرار میگیره و یک ضلعش 4 تا موتیف داریم که من اونها رو به هم اتصال دادم. از این سمت هم باید با احتساب این 4 تا موتیف 1 2 3 4، این سمت هم 1 2 3 4 1 2 3 4. خب هر ردیف باید 4 تا موتیف بافته شده باشه. حالا من اینجا یک اتصال موتیف دیگر رو هم بهتون بگم که اینجا میخوایم اتصال بدیم به چه شکل هست. خب دوستان، همونطور که گفتم اتصال کار فرقی نمیکنه، ولی من روی یک نمونه گل هم اتصال رو بهتون میگم چون که فضای زنجیره‌ای داریم که بدونید به چه شکل بافته میشه. گلبرگ کارمون رو که آماده کردیم درست مثل اتصال این قسمت، من الان اتصال این 4 تا رو اینجا کامل کردم. 2 تا گوشه رو کامل بافتم. گوشه سوم که رسیدم اومدم فقط 3 تا پایه بلند رو اینجا بافتم. حالا چون که گوشه بافت هست یک زنجیره میزنم. خب و میام از فضای زنجیره موتیف زیر نخ حلقه رو میکشم میارم بیرون، یک زنجیره میزنم و توی همون فضای 5 زنجیره گوشه تکرار میکنم 3 تا پایه بلند رو 2 و 3 زنجیره نمیزنم. میام روی موتیفم، باید 4 تا پایه بریم جلو دیگه. 1 2 3 پایه بلند دارم، پایه 4 میشه این زنجیره که تو فضا هست، مشکلی نداره. همینجا میام نخ رو میگیرم میارم بیرون، یک زنجیره میزنم و در فضای 3 زنجیره‌ای موتیف زیر 3 پایه بلند رو تکرارش میکنم. زنجیره نمیزنم، قلاب رو در میارم، در فضای زنجیره‌ای قلاب رو وارد میکنم، یک زنجیره میزنم و در فضای زنجیره‌ای گوشه 3 پایه بلند میبافم، چون گوشه است یک زنجیره و در فضای زنجیره موتیف زیر ادامه میدم، نخ میگیرم، یک زنجیره و اینجا گوشه رو کامل میکنم با 3 تا پایه بلند دیگه 2 و 3. یک زنجیره میزنم، میام روی زنجیره سوم شروع رج، یک پایه بست و نخم رو اینجا کاتش میکنم به این صورت و میبرم درون پایه بعد و اون رو به پشت میبرم. نمیخوام اینجا گره بزنم که چون که باز هم اتصال داریم دیگه، موتیفای دیگری رو هم قراره اتصال بدیم به این صورت. خب همینطور که میبینید من الان این مرکز کار هست، اینجاها قرار هست موتیف بزرگ بافته بشه، این سمت و این سمت هم درست مثل چیزی که اینجا بافتیم باید 4 تا موتیف کوچیک رو اتصال بدیم. روش اتصال هم همین است. خب دوستان، من 3 تا از موتیف ها رو به هم دیگه اتصالش رو دادم. حالا اینجا میخوایم قسمت 4 رو، در واقع موتیف 4 رو با هم اتصالش رو بدیم. شما از هر روشی که دوست دارید میتونید برای اتصال این کار استفاده کنید یا این روشی که من میگم.
من نخ سوزنم رو، یعنی سوزن مخصوص کاموام رو نخ کردم. نخم تقریبا 2 تا 3 برابر اندازه این دور هستش. خب به این صورت کار رو شروع میکنم که میام از قسمت موتیف شماره 1 که این وسط بافتیم، این موتیف اینجا نخش مشخص است. یک رشته از نخش رو میگیرم در واقع و میام به گوشه بافت موتیفم، اون رو هم یه نخش رو میگیرم و اتصال میدم. خب من نصف نخ رو میکشم میارم بیرون، نصف دیگر رو میذارم توی این قسمت باقی بمونه که اینو بعد برمیگردم میام سمت پایین بافتم رو باش میدوزم به این صورت. اینجا چون مرکز ابتدای بافتم هست چند بار نخ و سوزن رو رد میکنم ازش تا کارم محکم تر وایسه و اون رو به همین صورت دوخت میزنم و میدوزمش به این صورت. ادامه میدم رو به روی هم دیگه. چیز خاصی اصلا نداره، خیلی راحت. فقط شما موقعی که دارید میدوزید بافتتون رو تنظیم کنید، موتیفاتون رو، که در انتهای بافت کم و زیاد نداشته باشید، یه سطح صافی باشه که بتونید اون رو قشنگ تنظیمش کنید. به این صورت ادامه میدم و اون رو دوخت میزنم. میتونید بعد اون رو یه خورده بکشید به این صورت. به قسمت اتصاله که این دوتا موتیف هم هستش، باز هم به همون صورت، هیچ فرقی نمیکنه. یک نخ میگیریم و به این صورت دوخت رو کامل میکنیم. روی زنجیره ها هم به همون صورت باید یک نخ بگیریم، خودش یک پایه حساب میشه دیگه، و به این صورت این الگو رو کاملش میکنیم به این شکل. ادامه میدم تا به انتها برسم. ادامه میدیم اون رو تا به انتها برسونیم. به آخر بافتمون هم که رسیدیم به همین صورت یک نخ رو ادامه میدیم، از هر موتیف میگیریم و اون رو در واقع تا پایان میدوزیم. میتونیم پایان بافت رو یکی دو بار بریم و بیایم که کارمون محکم تر بایسته. خب به این صورت و اون رو با قیچی در واقع میدونم به این صورت. خب من الان این سمت رو کامل کردم. حالا میرسم به این قسمت دیگه. به این نخ احتیاجی ندارم. میام نخی رو که اینجا گذاشتم اون رو درون سوزن قرار میدم و از این سمت بافتم شروع میکنم و در واقع کار اتصال رو از این سمت میدم به این شکل. درست مثل چیزی که این قسمت بافتیم میایم این طرف بافت هم تکرار میکنیم. ابتدای بافتمون یک نخ از هر موتیف میگیریم و شروع میکنیم به همین صورت. ادامه میدیم اون رو. میتونید ابتدای بافت رو یکی دو بار برید بیاید که کارتون محکم وایسه، در واقع محکم بشه و به این صورت یک نخ میگیریم از هر موتیف و اتصال اون رو ادامه میدیم. انجام میدیم تا به پایین کارمون برسیم. همه موتیف هامون رو هر تعداد که هست به همین روش اتصال میدیم. خب دوستان، من 4 تا موتیفی رو که داشتم به همین روشی که گفتم اتصال بافت رو انجام دادم. بعدش میتونید یک اتو بخار ملایم بهش بدید تا کار ایستایی بهتری داشته باشه. اگر میخواید کار بزرگتر، قطعا خب یه پتوی بزرگتری داشته باشید. بعد از اینکه این 4 تا رو به هم اتصال دادید، سری بعد رو که میخواید ببافید، بعد از انتهای، ببینید این موتیفی که هست این وسط قرار داده شده و بعد 4 تا موتیف گل کوچیک‌تر. سری بعد رو که قرار هست شروع کنید، یک دونه از این موتیف دوباره اینجا کار میذارید، موتیف های بزرگ رو اینجا دارید و 4 تا
از این موتیف گل رو در امتداد اون میبافید و اتصال میدید. به این صورت هست کلن شکل چیدمان بافتمون. از قسمت های پهلوی کار هم به همین صورت. باز بعد از اینکه این قسمت رو بافتید یه دونه اینجا کار میشه، موتیف های بزرگ بالا و پایین قرار میگیره و 4 تا موتیف گلی که دارید رو در امتداد اون بافت میزنید. این پس میشه مرکز هر کدوم از کارتون. خب بعد از اینکه کار رو به اتمام رسوندیم و یه اتوبخار سبک هم حالا بهش میدیم، در ادامه میایم برای بافت حاشیه کارم. برای شروع بافت حاشیه کار میایم از گوشه بافت نخ رو وصلش میکنیم و 1 2 3 زنجیره میزنیم که به عنوان یک پایه بلند اینجا برام محسوب میشه و از روی اولین پایه شروع به بافت میکنم و روی 9 تا پایه بلند اینجا میبافم. 1 روی 9 تا پایه، 2 3 4 5 6 و 7 8 و 9. به این صورت 9. خب به این صورت ببینید غیر از گوشه ما 9 تا پایه بلند رو که بافتیم، حالا در ادامه بافت یک پایه رها میشه، از پایه بعدی شروع به بافت میکنم و 9 تا پایه بلند میبافم و این الگو رو تکرار میکنم. به این صورت 9 تای دوم رو هم بافتم و در ادامه یک پایه رها میشه، از پایه بعدی دوباره تکرارش میکنم، روی 9 تا پایه هر کدوم یک پایه بلند میبافم و این الگو رو تا به قسمت گوشه این موتیف بزرگ برسم 5 مرتبه تکرار میکنم و در نهایت تا اینجا من 45 تا پایه بلند باید داشته باشم. خب به این صورت من 9 تای آخر رو که بافتم میرسم به گوشه. ببینید روی موتیف بزرگ بعد از 9 تای آخر که 5 مرتبه هم اون رو تکرار کردم، یک پایه باید اینجا برامون باقی بمونه. خب و در فضای زنجیره گوشه یک پایه بلند میبافم. این پایه پس که باقی موند رو من رها کردم. حالا میام روی این موتیف کوچیکتر که این وسط قرار داره به این صورت بافت میزنم که میام در فضای زنجیره. ببینید ما باید یه جوری تقسیم کنیم پایه بلندها رو. روی این موتیف کوچیک باید 10 تا پایه بلند ببافیم. پس من میام در فضای زنجیره ایش ابتدا یک پایه بلند میبافم، پایه بعد یک پایه بلند، یک پایه رها میشه، پایه بعد یک پایه بلند در فضا، یک پایه بلند، بعدی یک پایه بلند، یک پایه رها، پایه بعد یک پایه بلند در فضا، یک پایه بلند، پایه بعد یک پایه بلند، یک پایه رها میشه، پایه بعد یک پایه بلند و در فضا هم یک پایه بلند میبافم. به این ترتیب ببینید من اینجا 10 تا پایه بلند بافتم. خب و از روی اولین پایه شروع به بافت میکنم، 9 تا پایه بلند میبافم. 2 3 4 5 6 7 8 و 9. نهمی رو که بافتم طبق الگو یک پایه رها میشه، پایه بعد شروع به بافت میکنم، 9 تا پایه بلند میبافم و به همین صورت این الگو رو تکرار میکنم تا به گوشه برسم. خب 9 تای آخر رو که بافتم به گوشه کار میرسم، یک پایه اینجا رها میشه، میام درون فضای زنجیره گوشه یک پایه بلند میبافم و 3 زنجیره میزنم، همونجا یک پایه بلند. دوستان این
گوشه اصلی کار هست. یعنی شما هر تعداد موتیفی که دارید که بافتید، بعد آخرش که هست به این روش 1 پایه بلند، 3 زنجیره، 1 پایه بلند و بافت رو شروع میکنم. از روی اولین پایه 9 تا پایه بلند میبافم و تکرار الگوی بافته شده هست دوستان. به این ترتیب من اونو ادامه میدم. خب این قسمت ها هم که رسیدیم، درست مثل چیزی که گفت توضیح داده شد، به گوشه بافت هم که 1 پایه بلند، 3 زنجیره، 1 پایه بلند و این الگو رو دور تا دور کارمون تکرار میکنیم. به آخر رشک که رسیدیم، توی فضای گوشه 1 پایه بلند رو بافتیم، 3 زنجیره میزنیم و بست میزنیم روی زنجیره سوم شروع رج. برای شروع رج دوم حاشیه با 2 تا بست کار رو میبرم جلوتر و 1 زنجیره میزنم. همینجا 1 پایه کوتاه میبافم، 2 زنجیره، 1 2 پایه رها، بعدی 1 پایه کوتاه، 1 زنجیره، 2 پایه رها، در پایه بعد 5 تا پایه بلند رو یک جا می بافم. به این صورت 4 و 5 به این شکل. و حالا بافت رو ادامه میدم. 1 زنجیره میزنم و 2 تا پایه رها میشه. پایه بعد 1 پایه کوتاه، 2 زنجیره، 2 پایه رها، بعدی 1 پایه کوتاه، 1 زنجیره، 2 پایه رها، بعدی 5 تا پایه بلند رو یک جا می بافم و این الگو رو ادامه میدم. 2 3 4 و 5، 1 زنجیره به این صورت. خب در ادامه 2 پایه رها، بعدی 1 پایه کوتاه، حالا 2 زنجیره، 2 پایه رها، بعدی 1 پایه کوتاه، 1 زنجیره، 2 پایه رها، پایه بعد تکرار میکنم، 5 تا پایه بلند. این قسمت من بافت میزنم. به همین ترتیب کامل کنیم. به این صورت الگو رو که ادامه دادم و کوتاه آخر رو که بافتم، 1 زنجیره میزنم، 2 پایه رها میشه و در فضای زنجیره گوشه حالا میام پایه بلندها رو میبافم. 1 2 3 4 5 6 و 7. توی فضای گوشه 7 تا پایه بلند میبافم و 1 زنجیره میزنم و الگو از ابتدای رج تکرار میشه. 2 پایه رها، پایه بعدی 1 پایه کوتاه، 2 زنجیره، 2 پایه رها، بعدی 1 پایه کوتاه، 1 زنجیره، 2 پایه رها، فضای بعد الگو تکرار، 5 تا پایه بلند رو یک جا می بافم. 3 4 و 5. باز هم 1 زنجیره میزنم، 2 پایه رها میشه، 1 پایه کوتاه، 2 زنجیره، 2 پایه رها، 1 پایه کوتاه، 1 زنجیره، 2 پایه رها و 5 تا پایه بلند رو تکرار میکنم. ببینید این شکل گوشه بافتمون هست که توی 3 ضلع دیگه، در واقع 3 گوشه دیگه هم اون الگو رو تکرار میکنم. خب به آخر رشک که رسیدیم، 7 تا پای بلند رو توی فضای گوشه بافتیم و 1 زنجیره میزنیم و بست میزنیم روی اولین پای کوتاهی که بافته بودیم. برای شروع رج سوم حاشیه من با بست میخوام بیام روی اولین پایه بلندم. میتونید نخ رو قطعش کنید یا اینکه مثل من با بست بیاید روی اولین پایه بلند به این شکل و 1 2 3 زنجیره میزنم به عنوان اولین پایه بلند، 1 زنجیره برای فاصله. میام روی پایه بعدی
یک پایه بلند، یک زنجیره. تکرار میکنم روی پایه بلند های این قسمت. یک پایه بلند، یک زنجیره، ادامه میدم. یک پایه بلند به این صورت. بعد از آخرین پایه بلند 2 تا زنجیره میزنم و میام در فضای 2 زنجیره‌ای یک پایه کوتاه میبافم. 2 زنجیره میزنم، این کوتاه رها میشه، میام روی 5 تا پایه بعد تکرار میکنم. یک پایه بلند، یک زنجیره، 5 بار همونطور که گفتم این الگو رو تکرارش میکنیم روی پایه بلندها به این صورت. و دیگه این الگو تکرار هست تا به گوشه بافت برسیم. بعد از آخرین پایه بلند توی این دسته 2 تا زنجیره میزنم، در فضای 2 زنجیره‌ای یک پایه کوتاه، 2 زنجیره، پایه کوتاه رها میشه، روی 5 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند میبافم و بینشون یک زنجیره فاصله میدم. به این شکل الگو رو دور تا دور تکرارش میکنم به این صورت. اون رو ادامه میدیم تا به گوشه بافت برسیم. به فضای گوشه که رسیدم همون الگو تکرار میشه، هیچ فرقی نمیکنه. میام روی اولین پایه بلند یک پایه بلند میبافم، یک زنجیره، 7 مرتبه اون رو تکرارش میکنم به این صورت. پس ادامه میدیم این الگو رو. 7 تا پایه بلند به فاصله یک زنجیره، هیچ تفاوتی نداره به این شکل. و این هم آخرین پایه توی گوشه. بعد از اون 2 تا زنجیره میزنم، پایه کوتاه رو رها میکنم، در فضای 2 زنجیره یک پایه کوتاه، 2 زنجیره و میام روی 5 تا پایه بلند که دارم هر کدوم یک پایه بلند میبافم به فاصله یک زنجیره و اون رو ادامه میدم به این صورت. میشه شکل گوشه بافت است که اون رو ادامه میدیم دور تا دور و کاملش میکنیم. خب در پایان رج بعد از کوتاه 2 تا زنجیره میزنم، میام بست میزنم روی سومین زنجیره شروع رج. برای شروع رج 4م حاشیه حالا اینجا 1 2 3 زنجیره به عنوان اولین پایه بلند، 2 زنجیره برای فاصله. میام روی پایه بلند بعدی یک پایه بلند، 2 زنجیره، پایه بعد یک پایه بلند، 2 زنجیره. توی رج قبل ما پایه بلندا رو که میبافتیم بینشون یه دونه زنجیره فاصله میزدیم، ولی توی این رج ما 2 تا زنجیره فاصله میدیم به این صورت. خب پای بلند 5 رو که بافتم، حالا اینجا میخوام برم روی رج بعدی، دیگه زنجیره‌ای نمیزنم، این پای کوتاه رو رها میکنم، میام روی دسته بعدی اولین پایه یک پایه بلند، 2 زنجیره، پایه بعد یک پایه بلند، 2 زنجیره و تکرارش میکنم. الگو همین هست دوستان، روی هر کدوم از دسته ها وارد میشیم و 5 تا پایه بلند روی پایه ها به فاصله 2 تا زنجیره بافت میزنیم به این صورت. دسته بعدی رو هم که میخوایم بریم بدون زنجیره، پای کوتاه رها، روی دسته بعد الگوی بافت رو به این روش تکرارش میکنیم. پس اون رو ادامه میدم تا به گوشه بافتم برسم. میشه شکل بافتمون به این صورت. این الگو رو تکرار میکنم. خب دوستان ببینید من این رج رو بافتم، اومدم رسیدم به گوشه بافت.
به گوشه که هم رسیدم همون الگو تکرار میشه. روی 7 تا پای بلندی که دارم هر کدوم یک پایه بلند بافتم به فاصله 2 زنجیره و اون رو تکرار کردم و در ادامه بدون اینکه زنجیره بزنم وارد دسته بعدی میشم. 5 تا پای بلند به فاصله 2 زنجیره و به همین صورت این الگو رو دور تا دور کار تکرار میکنم. خب رج رو که به انتها رسوندیم میایم بست میزنیم روی زنجیره سوم از اون 5 تا زنجیره‌ای که برای شروع رج داشتیم. حالا برای شروع رج پنجم حاشیه و رج پایانی بافتمون با یک بست میام درون فضای زنجیره‌ای یک زنجیره توی همین فضا 3 کوتاه میبافم. 1 2 و 3. 1 2 3 زنجیره میزنم. 2 تا نخ این زیر رو به این صورت میگیرم و با یک پایه بست اون رو تبدیل به یک پایه پیکوت میکنم. پایه بلند تا رها میشه. در فضای بعدی 3 پایه کوتاه 3 زنجیره و تبدیلش به یک پایه پیکوت. این الگو رو تکرار میکنم. پایه رها میشه. در فضای بعدی 3 پایه کوتاه 3 زنجیره و یک پایه پیکوت. تو فضای بعد هم به همین شکل. این جزو اون یک دسته‌ای بود که ما داشتیم. 3 پایه کوتاه 3 زنجیره و یک پایه پیکوت به این صورت. خب حالا میرسم به این قسمت. توی این فضا من دیگه هیچ بافتی نمیزنم. توی فضایی که بین 2 تا دسته است بافت نمیزنم. میام توی 4 تا فضای بعدی تکرار میکنم. پس این فضا رها میشه. این پایه رها. در فضای بعدی 3 پایه کوتاه میبافم و 3 زنجیره میزنم. با یک بست اون رو به یک پیکوت تبدیل میکنم و تکرارش میکنم توی فضاهای دیگه. 3 پایه کوتاه 3 زنجیره و یک پایه پیکوت ادامه میدم. به این صورت این الگو رو ما دور تا دور کارمون تکرار میکنیم. همونطور که گفتم توی این فضاها که بین 2 تا دسته است بافت نمیزنیم. میایم توی 4 تا فضای بعد این الگوی پای پیکوت ها رو دنبال میکنیم. پس به قسمت گوشه بافتمون هم که رسیدیم روی این هفتایی ها هم به همین صورت توی فضاهای زنجیره‌ای هر کدوم 3 پایه کوتاه 3 زنجیره یک پایه پیکوت رو تکرار میکنیم و به این صورت این بافت بسیار زیبا و حرفه‌ای رو به اتمام میرسونیم. در آخر هم میتونید اون رو یک اتو بخار بدید و بسیار منظم و تمیز اون رو در بیارید. امیدوارم که از این آموزش هم لذت کافی رو برده باشید. مرسی که تا این لحظه با من همراه بودید. لایک و سابسکرایب یادتون نره. تا یه آموزش دیگه، خدا نگهدارتون.